برنامه سیاسی و تحلیلی دیدگاه. به نام خداوند بخشاینده و بی‌نهایت مهربان. آغاز ماه شریف رمضان را به یکایک شما بینندگان محترم پیام تیوی مبارکباد میگویم. الله مهربان عبادت‌های ما را به درگاهش قبول کرده باشد. دعا کرده میگوییم که بار الها گناهانمان را ببخش. قدم‌های ما را در راه راست استوار گرداند. جد و جهد، کوشش و غیرت و میل و رغبت ما را در راه ایمان و اسلام زیاده بگردان. از تنبلی، از کاهلی، از بی‌مسئولیتی، از بی‌پروایی ما را در پناهت نگه دار. نماز و روزه، رکوع و سجود، قعده و قعود بندگانت را بپذیر. در مقابلیت بر ضد ظلم و استبداد و ناعدالتی ها به ما نصرت بده. آمین. تماشابینان عزیز، برنامه تحلیلی دیدگاه را تماشا میکنید. امروز در برنامه ما درباره ظلم گپ میزنیم. برابر دعا باید کوشش و غیرت هم باشد. دعا کردیم که در مبارزه بر ضد ظلم و استبداد به ما الله کمک کن. باید در مبارزه باشیم. امروزها شکنجه و ظلم، تضییق و فشار بالای مردم کشور عزیزمان به حد رسیده است که تصور ناپذیر. باید پیش راه این گرفته شود. مسئله شکنجه در بازداشتگاه ها بعد مرگ مهرالدین گدازاده 31 ساله صاحب 3 فرزند در شعبه کارهای داخلی شهر وحدت دوباره در رسانه ها داغ شد. کارمندان این شعبه مهرالدین را که با پای خودش به شعبه آمده بود به داخل برده و چند ساعت پس مرده اش را بازپس دادند. دعوای مقامات امور داخل این است که مهرالدین خودش را از آشیانه سوم، از همون آشیانه سومی شعبه کارهای داخلی به زمین پرتافته است. اما در خبری وزارت کارهای داخلی تاجیکستان که در سایت رسمی وزارت نشر شده است و عملکرد این وزارت در قضیه چند نافهمی ها و سوال ها به وجود می آید که حداقل فرضیه وزارت را زیر سوال می برد. چه خیلی؟ شروع از سرلوحه این خبرنامه وزارت به قانون شکنی راه داده است. ببینید، از همین سرلوحه سر میکنیم. سرلوحه را چی ناماندند؟ گریختن دزد از جوابگری جنایتی. گریختن دزد از جوابگری جنایتی. همگان میدونیم که طبق قانون هیچ کس گناهکار حسابیده نمی شود تا زمانی که گناهش در دادگاه ثابت نشود. بله، وزارت کارهای داخلی تاجیکستان بدون قرار و حتی تحقیقات دادگاهی این بیچاره جوان مرحوم را دزد نامید. دزد، سود نشده الکی دزد عنوان کرد. حتی نگفت که گمانبر به دزدی، گفت دزد. این نه تنها قانون شکنی است، تحقیر به خانواده این جوان است. بله، منظور از گریختن که در سرلوحه آمده است شاید کوشش فرار گدازاده توسط تریزه آشیانه سوم شعبه باشد که وزارت به آن دعوا دارد. اما با چنین سرلوحه وزارت کارهای داخلی قصداً ذهن خواننده را از اصلی مسئله که مرگ گمانبر شده در بینای یکی از شعبه هایش است آن سوتر میبرد، منحرف میکند. وزارت کارهای داخلی می نویسد که
ضمن گذرانیدن چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیتس شهروند گدازاده مهرالدین فیض‌الله سال تولدش 21 ایون سال 1990 ساکن دهه کبیرآباد جماعت دهات عبدالواسی توی شهر وحدت با دلیل 12 حالت دزدی مال ملک دستگیر شده اموال مذکور دریافت و مصادره کرده شد. دقت دهید تماشابینان عزیز، یعنی طبق دعوای وزارت کارهای داخلی گدازاده در نتیجه یک عملیات یا چاره‌بینی اپراتیوی دستگیر شده است. اما طبق گفته نزدیکانش مهرالدین گدازاده همراه با پدرش با پای خودش به مقامات رفته است به شعبه کارهای داخلی. اگر رادیوی آزادی را خوانده باشید، در سایت رادیوی آزادی آورده شده است که خواهر این جوان مرحوم تاجینیسا گدازاده به این رسانه گفته است که 2 روز پیش به اداره میلیسا دعوت کردند. دادرش گفت گناه ندارم، نمیروم. به واسطه رئیس محله چند بار دعوت کردند. روزی 10 اپریل ساعت 10 پدرم او را گرفته با دست خودش به شعبه کارهای داخلی برد. در آنجا دادرم را درآوردند و پدرم را نگذاشتند که گپ زند. دقت دهید. با پای خود و همراه با پدرش به اداره پلیس رفتن مهرالدین را ما از 3 منبع تصدیقش را یافتیم. از 3 منبع تصدیقش را یافتیم. در بایگانی ما صداها موجودند که به ما شاهدان صداهای خود را فرستادند. حتی از داخل شعبه کارهای داخلی، از پیوندان مرحوم جوان در ما هست. فقط خواهش کردند که صدایشان را نگذاریم در اینجا مبادا از کار خالی نشوند. در همین پیامک هایی که از 3 منبع دسترسی ما شد، سنه های 11 و 12 اپریل که به ما فرستادند، گفته می شود که مهرالدین را پدرش تا در شعبه همراهی کرد و وقتی که پسرش را به داخل بردند و او را راه ندادند، چند ساعت پشت در شعبه پدرش منتظر می شود. اکنون به گپ خواهرش اهمیت دهید. تاجینیسا گدازاده هم گفته است که قضیه متهمسازی برادرش هنوز سال 2017 صورت گرفته و پس از پرداخت مبلغ گفتند که پرونده پوشیده شد. با گمان غالب سخن از پاره می رود. رشوه گرفتگی. بعد گرفتن رشوه کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی گدازاده را به حال خودش گذاشتگی. باز دیگر چی تخمینم می شود؟ دیگر گزینه وجود دارد؟ نه؟ شاید وجود داشته باشه، لیکن اهم گزینه ای که به واقعیت نزدیک است همین است که پاره را گرفتگی سر دادگی. یکی از منبع های ما نیز کهنه بودن قضیه گویا دزدی گدازاده را تصدیق کرد. گفت که چند سال پیش گدازاده را با اتهام دزدی نساس آبکشی عیبدار کرده بودند، اما مسئله همان وقت حل خود را یافته بود، حل کرده بودند. اما کدام کارمندی شعبه نو می شود، شاید مفتشش نو می شود، پرونده را از نو برداشته مهرالدین را دعوت کرده است. این گپ از داخل شعبه وزارت کارهای داخلی است. مفتش نو می شود، نگفت به من، گفت که این همه را گویم من فاش می شوم. فقط دانید که یک نفر همین مسئول در شعبه وزارت کارهای داخلی نو شد و همین دیلر را از تک برداشت بالا.
خواهر مهریدین هم تاکید میکند که دودرش را چند بار توسط رئیس محله دعوت کردند و از رفتن خودداری کرده است. انکنون اهمیت دهید تماشابینان عزیز. انا همین نشاندادها دعوای دیگری وزارت کارهای داخلی، یعنی گذرانیدن چاره‌بینی اپراتیوی جستجویی را زیر سوال میبرد. چی خیل وقتی پلیس نفر را توسط رئیس محله دعوت میکند، نه با فرستادن دعوتنامه رسمی، میتوان با اطمینان گفت که حداقل مسئول دعوت کننده نمیخواستگی که دعوتش رسمی باشد. همچنین دور از واقعیت است که نفری را که به 12 حالت دزدی گمانبر می شود، 1 نه 2 نه 3 نه 12 حالت دزدی گمانبر می شود، چند بار توسط رئیس محله دعوت کنند و منتظر شینند که کی پدرش او را می آورد. 12 بار دزدی کردگی را پایده ایستادند که کی پدرش می آورد. یعنی گذراندن چاره‌بینی اپراتیوی جستجویی تصدیق خودش را نیافت. بله، حالا اینجا انیق است که این بچه 12 بار دزدی کردگی نیست. این هم دروغ است. اگر 12 بار دزدی کردگی می بود، همین خیل میشیشتن پایده چند سال، از سال 2017 به این طرف. انکنون به دوام خبر رسمی وزارت کارهای داخلی اهمیت دهید. خیلی اینجا عجیب تر است. چی نوشته است میدونید؟ گمانبر شونده گدازاده MF هنگام دسترس نمودن به آشیانه سیوم بینای شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر وحدت با مقصد گریختن از جوابگری جنایتی از تریزه اتاق کاری یک باره خودش را به زمین پرتافته، جراحت‌های جسمانی برداشته، از جانب کارمندان میلیسیا فوراً به بیمارخانه رسانیده می شود، ولی در بیمارخانه به هلاکت می رسد. گپ را شنیده ایستادید تماشابینان عزیز؟ باور کردید؟ من نکردم باور. اصلا این چرتیات را چگونه اینها نوشتند؟ در بالای سرشان یگان نفری اوی چی نوشته ایستاده میگفته که بود یا نبود. های مسئولین، امکان ندارد مرد سالم عقل 31 ساله و صاحب 3 فرزند نداند که پریدن از آشیانه سیوم کمش از 10 متر بالا چی عاقبت در پی دارد. مردم از 2 متر خودش رو پایان نمی پرتوید، از 10 متر کمش. ببینید چی میگوین؟ با مقصد گریختن از جوابگری جنایتی. مگر با مقصد گریختن از جوابگری جنایتی از بحر جان خودش میگذرد؟ و نه آخه. این هم در حالی که برای دزدی اگر هم دزدی کردنش ثابت شد 2 سال میتین یا تا 5 سال، از وقت زیاد نه. انکنون چیز دیگر، همین نفره که شما دعوت کرده اید با پدرش با پای خودش به شعبه وزارت کارهای داخلی شهر وحدت آمده است، امکان ندارد که با پای خود آمده قبل از قصد کردن به جان خود درباره همسر و 3 فرزندش و والدانش اندیشه نکند. حال آن که طبق معلوماتی که به ما رسیده است، مهریدین گدازاده پسری یگانه پدر و مادرش بوده است. یگانه پسری پدر و مادرش بوده است. ای ظالمان، یگانه پسری یک
شهروند را نابود کردید. شما دل گفتنی گپ دارید؟ حالا نزدیکان مهردین گدازاده گفتند که وقتی کشادن جسد بعض نشانه های شکنجه را دیدند. مثلا حبیب الله گدایف امک مهردین میپرسد که اگر برادرزاده اش از آشیانه سیم افتیده است پس چرا هیچ جایش نشکسته است؟ از 10 متر می افتد به زمین می مرد، به مرگ روبرو می شود، هیچ جای شکستگی نیست. اما که مهردین می گوید که فقط دست راستش تاب داده برآمدگی بود و قسم چپی سرش تقریبا 5 سانتی متر درون رفته بود. پشت سرش خون پیچیده بود و یگان خیل پچق نبود. حالا اینجا نگاه کنید. وزارت کارهای داخلی نیزاشناس دارد، مثلا یعنی کریمینالیست دارد. اونجا باید اکسپرتیز شود، تشخیص شود، تشخیصگر باید داشته باشد، جراحت شناس باید داشته باشد و همه این چیزها باید تشخیص شده باشد. یک تا از زمین یک تا آسمان یک گپوی بسرنوک رو برآورده تمام شما خلاص می. ببینید در حالی که در دعوای وزارت کارهای داخلی یک منطق دیده نمی شود، اما که مهردین می گوید که برادرزاده‌اش جنایتی وزنین کردگی نبود که مجبور شود خود را از آشیانه سیم پرتاید. وی نه یگان کس را کشته بود و نه یگان کس را تجاوز کرده بود که از شرم خود را به زمین پرتاید. چگونه او خودش را به زمین پرتافت؟ مرحمت به سوال این مردک جواب تید وزارت کارهای داخلی. باز من نمیدونم در وزارت کارهای داخلی یک کشور نفران نشستند که باور کنید عقل فهمیش درکشان مثل یک کودک صنف ابتدایی نیست. حیران میشوی اینها چگونه به وزارت راه یافته‌اند؟ چگونه اینها را با کدام معیار سنجش و برگزیدن کادر انتخاب کردن و برده به اینجا شناندند و اینها این سخنها را رسانه‌ای میکنند. از نام وزارت کارهای داخلی رمضان رحیمزاده خبر داری که این زیر دستان چی چرتیات رسانه‌ای میکنند؟ من باور دارم همین رمضان رحیمزاده از همین کارگرانش بالاتر فهمیش ندارد. می داشت می قپید می آورد می گفت که چی نوشته ایستادی تو؟ هو یک بار همین رسانه‌ات را تفتیش کن. یک 20 دقیقه وقتت را جدا کرده. من باور دارم هر یک این نوشته جاتها از زیر نظرت می گذرد، لیکن فهمیشت همین قدر. هوی در گرد اطراف چند فیلالوگ خونده رفته گنرال شدگی ها هست. همه فیلالوگ ها به نشان ته آخیر اقلا وی ها از این مسائل کارهای داخلی با خبر نباشد هم جمله سازی میتونند. آخیر فیلالوگ خوندگی، بعد 2 سال اکادمی خونده گنرال شدگی.
همین خیلی پور در اطرافت. نگاه کنید، خبرنامه وزارت کارهای داخلی در سایتش همان روزی بازداشت یعنی 10 اپریل ساعت 20:36 دقیقه نشر شده است. ببینید من مرحمت، یعنی همگی بعد 2 یا 3 ساعت حادثه. آخر امکان ندارد که در این مدت تحقیقات گذرانیده و معین کرده شود که آیا واقعا مهریدین خودش را از آشیانه سوم پرتافت یا کارمندان شعبه در شهر وحدت او را با شکنجه کشتند. 2 یا 3 ساعت اکسپرتیزه کردید. نتیجه اکسپرتیزه در همگی همین 2 یا 3 ساعت از کجا پیدا شد؟ پس دانسته می شود که خلاصه وزارت کارهای داخلی تاجیکستان تنها از گفته کارمندانش و بدون تحقیق حادثه برآورده شده است. چیزی دیگر، همان روز جسد را میبرند به خانوادهش میدهند. به هیچ گونه گذراندن اکسپرتیزه. این گواهی چی است؟ گواهی چی است؟ خطا کردم که گفتم بدون اکسپرتیزه برآورده دادم. همین در همون وقت در حال برآورده دادن جسد شهادت چیست؟ گواهی از چی میدهد؟ گواهی از آن میدهد که هیچ گونه اکسپرتیزی طبی گذرانیده نشده است. پس وزارت کارهای داخلی که در خبرنامه اش سبب مرگ مهریدین را پریدن از آشیانه سوم و خود او را دزد مینامد، چگونه این را معین کرده است؟ به سوال جواب هست می؟ اکسپرتیز نشد. تحقیق نشد. حالی پرسش به آخر نرسیده، فرض کردیم بگذار و خودش را از بالای از 3 اتاج پرتافت، از 3 آشیانه. حالا بازپرسی دوام داشت. چخیل یک بار سود نشده حالا دزد نامیده شد. چخیل یک بار در مدت 3 ساعت شما علاقه خبر نشر کردید. اکنون اینجا به یک چیز دیگر دقت دهید تماشابینان عزیز. معلوماتی که به ما رسید، جنازه مهریدین در دهه کبیرآباد جماعت عبدالله عبدالواسیوی شهر وحدت تحت نظارت شدیدی کارمندان وزارت کارهای داخلی گذشته است و یکی از طلبهای آنها یعنی کارمندان وزارت کارهای داخلی این بوده است که هرچی زودتر و تیزتر مرده را به خاک سپارند. اکنون با عکس مهریدین که بعد مرگش گرفته شده است و یکی از پیوندانش به ما فرستاد، نظر کردن حتی وحشت انگیز است. حیران میشوی که برای یک انسان را تا این حد رسانیدن تا چه حد باید وحشی بود، تا چه حد باید وحشی بود که یک انسان را به این حالت آورده رسانی، زده کوفته. اگر فرض به این شود که وزارت کارهای داخلی راست میگوید
چند اساسی هست که بنابر مرگ مهردین حداقل باید چند نفر به جوابگری جنایتی کشیده شوند و چند رهبر از جمله خودی وزیر کارهای داخله به استعفا فرستاده شود. نگاه کنید. از تریزه شعبه کارهای داخلی پریده جان دادن گمانبر شوندگان باری اول نیست. همه اتان میدانید. تماشا بینان عزیز، هموطنان گرامی، حالا تنها حالتهای رسانه‌ای شده از بناهای آشیانه‌های دوم و سوم شعبه‌های وزارت کارهای داخلی تاجیکستان خودش را پرتافته کشتن چند تا هست؟ یک تا دو تا نیست. یادتان هست سال 2013 امید جان تاشیف در ساکن شهر اسفره در همونجا هم گویا از آشیانه سوم شعبه وزارت کارهای داخلی اسفره خود را به زمین پرتافته بود که دیرتر در بیمارخانه بازداشتگاه بیچاره دنیای فانی را پدرود گفت، مرد بیچاره دردکشان. سعدالله معروف 45 ساله بود. سال 2006 همون شعبه وزارت کارهای داخلی شهر اسفره از همون سیوم آشیانه شعبه وزارت کارهای داخلی اسفره گفتن که خودش را پرتافت، میپرتاید جان داد برابر افتیدن گویا. ببینید یک بار نه، دو بار نه، سه بار نه، چند مراتبه همین چیز تکرار شد. آخر اگر وزارت کارهای داخلی راست میگوید در اولین چنین حالت رخ دادنش باید تمام تریزه های شبه هایش را که امکان گریختن گمانبر شدگان وجود دارد پنجره بندی میکرد و در صورت تکرار شدن حالت چند افسر به جوابگری جنایتی کشیده شده خودی وزیر معاونانش به استعفا می رفتند. هیچ تحقیقی از جانب مقامات دادستانی، دادگاهی و اکسپرتیز طبی گذرانیده نشده است. وزارت کارهای داخلی جسد را بدون تحقیق به صاحبانش برگردانیده آنها را مجبور به این که هرچی زودتر مرده را به خاک سپارند یعنی مجبور کرده است. آخر خودی همین عملکرد وزارت کارهای داخلی جنایت است. باید کسانی که به این جنایت دست زده اند به جوابگری کشیده شوند. بله، خبری وزارت کارهای داخلی و نشانداد نزدیکان مهردین درباره بازداشتش کاملا فرق میکند. یک بار ببینید، خبرها رو ببینید، خبری وزارت کارهای داخلی رو ببینید. باید این از جانب دادستانی یعنی پروکراتور گنرالی جمهوری تاجیکستان تفتیش کرده شود. خیر اینا همش یک گروه یک کفنند. خیر به هر حال وظیفه‌شان را اجرا کنند. پروکراتور جمهوری تاجیکستان، پروکراتور گنرالی جمهوری تاجیکستان مگر در بین این نهاد یک نفر انسانی به فراست یافت نمی شود که همین چیز را زیر سوال برد. یک چیز عادی. اگر مهردین واقعا خواست که فرار کند و از تریزه پریده است که سبب مرگش شد، باید میلیسه که از بی‌اعتناییش، از بی‌پرواییش این حالت به وجود آمده است به جوابگری جنایتی کشیده شود. نه؟ چرا در این باره هیچ گپ نیست؟ وزارت کارهای داخلی
بدون قرار دادگاه گدازاده را دوست نامید که باید برای این حرفش به خانوادهش جبران معنوی پرداخت کند و از آنها عذرخواهی کند. چی رسد به مرگش که در شعبه کارهای داخلی با عیب کارمندان وزارت کارهای داخلی رخ داده است. وزارت کارهای داخلی چه؟ بالای همین جرمهایش، جنایتهایش، بجز از نشر یک خبر رسمی در شب 10 اپریل با وجود سر و صداهای زیاد در رسانه‌ها و شبکه‌های اجتماعی، تا حال هیچ جزئیات در این باره نمی‌دهد. هیچ گپ نیست. چرا؟ چون که اصلا این اصولی دائمی مقامات تاجیکستان است که برای گالوچکه یک بیانیه کوتاه و پادر هوا میدهند و دیگر یگان اهمیتی به واکنش جامعه نمی کنند. یگان اهمیت نمیدهند. این چی است؟ یعنی ما حرفمان رو گفتیم، بر راست آمدن آن به منطق یا باور کردن و نکردن شما مردم ابله کار نداریم. یعنی ما مردم برای اینها ابله هستیم. حالا تماشابینان گرامی، یادم نرود به یک چیزی دیگر اشاره کنم. همین مهریدین گدازاده که در شعبه وزارت کارهای داخلی شهر وحدت به قتل رسید، این خودش تنها نبوده است. یعنی یک همین را به قتل نرسانیدند، بجز این هم نفران دیگر در این شعبه به قتل رسیده بودند. چند روز قبل در دهه کولی همین جماعت عبدالله عبدالواسیف جوان دیگری را گور کرده بودند که در نتیجه شکنجه در شعبه وزارت کارهای داخلی شهر وحدت کشته شده بوده است. حالا این معلومات پوره نشده است در ما در این باره جستجو داریم، معلومات جستجو داریم. انشالله معلومات پوره شود در این باره حتما صحبت میکنیم. ما معلومات گفته ایستادیم. از شما تماشابینان عزیز هم یادم نرود خواهش میکنم که در پیدا کردن این معلومات به ما کمک کنید. انا همین خیل در اصل تنها قسمت بسیار کمی قتل گمانبر شدگان با شکنجه در بازداشتگاه ها رسانه‌ای می شوند. در بیشتر حالت ها مقامات خانواده نفرانی که به قتل رسیدند می ترسانند تا حرف بر رسانه ها نگویند. پنهان ماندن این جنایت سطح دولتی و خاموشی مردم باعث شده است کارمندان مقامات قدرتی خود را معاف از هر جوابگری بدانند و هر کسی را دلشان خواست بازداشت و شکنجه نمایند. اوه مردم عزیز، برداشت این ظلم و ستم، تحمل به این ظلم و ستم تا کی؟ دوستان عزیز، اینجا نهایت برنامه امروزی ماست. برنامه‌های دیگری ما را از شبکه ماهواره‌ای پیام تیوی روی موج ماهواره‌ای یوتیلسات 7B در موقعیت 7 درجه شرقی، فرکانسی 11262، سرعت نشانی 27500، پولاریزاسیون HFEC 5.6 تماشا کنید. ضمیمه برنامه‌های رادیویی ما هم در پلی مارکت و هم در اپستار قابل دریافت و نصب است. همچنین شما می توانید برنامه‌های رادیویی ما را از وبگاه radiopayam.net گوش کنید. برنامه‌های ویدئویی ما در شبکه یوتیوبی پیام تیوی حفظ می شوند.
هرگاه دلتان خواست می توانید به شبکه یوتیوبی پیام تیوی وارد شده برنامه‌های سیاسی، فرهنگی و اجتماعی ما را تماشا کنید. با ما باشید. خیر تا برنامه‌های دیگر. برنامه سیاسی و تحلیلی دیدگاه.